بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، قبل از اینکه در تفصیلات این موضوعات داخل شویم، هدف ما از عرض این برنامه ها است که چگونه توانسته باشیم خالق جهان را و آفریدگار ما را درست بشناسیم. شناسایی خداوند متعال، شناسایی آفریدگار جهان بالای هر مسلمان و هر انسان فرض است. تا که خدا را ما نشناختیم هیچ چیز را نمیشناسیم. چو شمع علم را باید گداخت که بی علم نتوانست خدا را شناخت. شناسایی خداوند خیلی ضرور هست. هرگاه ما خداوند را شناختیم و به این معتقد شدیم که خداوند آفریدگار جهان هست، بعد از او انسان ایمان می آورد به همون خداوندی که او آفریدگار جهان هست. وقتی که به خداوند ایمان آورد، به طاعات و عبادات همون پروردگار می پردازد. و اگر ما در اصل نزول ادیان سماوی فکر بکنیم، تمام پیغمبران را که خداوند متعال برای امتهایشان، برای اقوامشان فرستاده است، به خاطر یک هدف است که ای مردم خدا را بشناسین و به پروردگارتان ایمان بیارین و به طاعت و بندگی امو خداوند بپردازین. این هست هدف نزول تمام شرایع الهی و ادیان سماوی، که یکی از این ادیان سماوی دوستا اسلام هست. و خداوند متعال این دین را به شکل تحفه و هدیه برای این امت آخر زمان فرستاده هست. اگر ما در اصل قرآن کریم بنگریم دوستان عزیز، قرآن کریم را از اول تا آخر شما بخوانین، مطالعه بکنین، ببینین که هدف از قرآن چیست. یعنی قرآن کریم برای ما مسائل را بیان نمی کند که از عقل ما فراتر هست و یا به دین و زندگی ما تعلق ندارد. نه خیر، این کتاب خیلی آسانی است که خداوند متعال را به خاطر فهم بنده های خود نازل فرموده است. ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. خداوند متعال می فرماید که ما قرآن را آسان کردیم، آیا کسی هست که پند بگیرد از همین کتاب؟ یعنی به این معنی است که قرآن کتاب آسانی هست. و هدف نزول قرآن همین چیز است دوستا، که خدا را بشناسین، به خداوند متعال ایمان بیارین و به طاعت و بندگی خداوند بپردازین. این هست هدف نزول قرآن کریم و اهداف تمام شرایع آسمانی و ادیان الهی. برنامه را که خدمت شما عرض میکنم، شگفتی های آفرینش، همین موضوعات خدمت شما عرض میکنم. آیاتی که در رابطه به جهان آمده است، شگفتی های آفرینش. شگفتی های آفرینش یعنی خداوند متعال آیات را که در قرآن کریم نازل فرموده است در رابطه به جهان، کمی از ما مکس میخواهد که در همین آیات الهی فکر بکنیم، تدبر بکنیم و حقیقت های علمی که خداوند متعال او را در کتابش برای ما بیان نموده سوره، ما باید درک بکنیم و بفهمیم. این آیه متبرکه هدفش چی هست؟ این آیه متبرکه در رابطه با مسائل علمی چی مسائل را برای ما بیان نموده است؟ این نقاط است که باید ما مسلمانان به او متوجه شویم. ببینید امروز مسلمانان در هر گوشه و کنار جهان که هستند، شب روز قرآن تلاوت میکنن. قرآن تلاوتش مطلوب هست، ضرور هست، خوب هست.
ولی آیا قرآن کریم تنها به خاطر تلاوت نازل شده است؟ نه خیر. قرآن کریم کتاب هدایت هست که انسان ها هدایت شوند، در راه خداوند روان شوند و دین خداوند را درست بشناسند. این هدف از قرآن هست. ببینید هر کس می تواند قرآن تلاوت بکند، زن هست، مرد هست، خرد است، بزرگ است. حتی شما دیدین که الحمدلله یکی از معجزات قرآن کریمی است که اطفال خردسال این کتاب حفظ میکنند. مثلا یک طفل 6 ساله هست، 5 ساله هست، 7 است، 8 است، 9 است، 10 است. خصوصا ما در تاریخ اسلام داریم که امام شافعی رحمت الله علیه که یکی از ائمه فقه بود، قرآن کریم در 6 سالگی حفظ کرد. ولی امروز ما این نمونه ها را داریم. همین اطفال در همین اعمار قرآن حفظ کردن، اگر دختر هست یا پسر هست. بعد از که قرآن حفظ کرد، آیا همین طفلی که قرآن حفظ کرده عمرش 5 است، 6 است، 7 است، 8 است تا 10 ساله، آیا می تواند که مسائل قرآن بفهمد؟ نه خیر. چرا که عمرش تقاضای زیر نمی کند، الا در حالتی که انسان به مرحله نبوغ برسد. نبوغ یعنی فلان نابغه هست. اما به شکل عام اطفال خردسال قرآن حفظ میکنند ولی او را نمیفهمند. فهم قرآن به بزرگان تعلق میگیرد، به اهل علم تعلق میگیرد. پس دوستان عزیز، هدف ما همیست که در مسائل قرآن کریم باید کمی دقیق شویم. امروز موضوعی را که خدمت شما عرض میکنیم دوستا همین مسائل است که ما چگونه توانسته باشیم، الحمدلله ما مؤمن هستیم، مسلمان هستیم، در پهلوی ایمان و اسلام چگونه بتوانیم که کتاب خداوند ما درست بفهمیم و او را در زندگی خود پیاده بسازیم. موضوع امروزی دوستان عزیز در رابطه با یکی از آیات قرآنی هست که خداوند متعال در سوره الطارق می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والسماء والطارق وما ادراک ما الطارق النجم الثاقب. باز بعد از او خداوند متعال می فرماید که والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع. والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع. در رابطه با آیه اولی خدمت شما مسائل در برنامه های گذشته عرض کردیم که والسماء ذات الرجع چی معنا دارد. والسماء ذات الرجع. امروز در رابطه با والارض ذات الصدع خدمت شما مسائل عرض میکنیم. به شکل مختصر والسماء ذات الرجع به خاطر تذکیر و یادآوری عرض میکنیم که قرآن کریم قابل تطبیق است در هر عصر و زمان. در هر عصر و زمان این کتاب الهی قابل تطبیق است. اینطور نیست که این کتاب تنها به خاطر عصر نبوت بوده و دیگه نه به بشریت تعلق دارد و نه به ما شما. نه خیر. تا روز قیامت هر تحولی که در جهان می آید قرآن کریم با او در تعارض نیست، در تناقض نیست. قرآن کریم تمام حقیقت‌های علمی، تمام مسائل و یا رویدادهایی که در جهان رخ می‌دهد با او یا اشارات تفصیلی و یا اجمالی نموده هست و او را برای ما بیان می‌کند. والسماء ذات الرجع، این آیه که در عصر نبوت یا صحابه یا حتی بعد از صحابه تابعین و تبع تابعین و علمای اون امت آمده بودند در همون عصر که عصر تکنولوژی و پیشرفت و ترقی نبود مثل که امروز انسان ها به این تکنولوژی معاصر اونها دسترسی دارند. اونها در تفسیر این آیت فرموده بود مثل که عبدالله بن عباس رضی الله عنه هم به اشاره نموده است که والسماء ذات الرجع مرادش چیست؟ است که هدفش نزول باران هست. وقتی که این تبخر آبی بلند می شود از زمین، دوباره به زمین بر می گردد به شکل باران و یا به شکل برف و یا به شکل ژاله. باران، برف، ژاله.
پس این تبخر آبی که از دریاها بلند می شود، این دوباره مبدل می شود به ابرها و این ابرها به اساس آب و هوای هر منطقه، در بعضی منطقه باران می شود، در بعضی منطقه برف می شود، در بعضی منطقه او مبدل به ژاله می شود. این به اساس وضعیت آب و هوای هر کشور و هر منطقه است. ولی والسماء ذات الرجع، این را صحابه به این شکل تفسیر کرده بودند. تفسیری که امروز علما کمی بیشتر یا وسیع‌تر ساخته است که امروز هر چیز چی می شود به نقطه اصلیش برمیگرده، والسماء ذات الرجع. که را حتی در رابطه به چرخش ستاره ها در مدارهایشان و دوباره برگشتشان به اصل نقطه‌ای که از اونجا اونها حرکت خود آغاز کرده بودند برمیگردند. مثلا ببینید شکل چرخش ستاره ها در محورشان و در محور ستاره های دیگر چی است؟ به شکل دایروی هست. مثلا از همون نقطه‌ای که آغاز شده است دوباره به اون نقطهش برمیگردد. یک مثال عادی شه برای شما بگویم، ببینید که طوافی که ما مسلمانان چهاربر کعبه میکنیم، خانه خدا میکنیم، از حجر الاسود شروع می شود. از حجر الاسود شروع می شود. از حجر الاسود شروع شد و کعبه طرف دست چپ ما می باشد. ما دور می خوریم، یک طواف می کنیم، دوباره به حجر الاسود می رسیم. وقتی که به حجر الاسود رسیدیم یک طواف تکمیل شد. پس این چرخش حاجی یا معتمر از کدام نقطه شروع شده است؟ از حجر الاسود دوباره به حجر الاسود می رسد. این هست حرکت یا چرخش ستاره ها و سیاره ها در این جهان، در جهان فضا، در فضایی که خداوند او را آفریده است و میلیون ها ستاره و سیاره دو قرار دارد که هم در محور خود میچرخد و هم در محور دیگر ستاره ها میچرخد. مثلا ببینید زمین هست، زمین هم در محور خود میچرخد و هم در محور آفتاب و خورشید میچرخد. زمین در نتیجه چرخش زمین در محور خودش شب و روز به میان می آید. زمین یک شکل کروی را دارد. وقتی که در محور خود می چرخد، در نتیجه چرخش زمین در محور خودش شب و روز به میان می آید و در نتیجه چرخش زمین در مدار آفتاب 4 فصل به میان می آید. فصل بهار است، تابستان است، خزان و زمستان. پس این چرخش یک نمونه بود خدمت شما عرض کردم. در تمام ستاره ها این سیستم وجود دارد. و کل فی فلک یسبحون. خداوند متعال در سوره یاسین می فرماید و کل فی فلک یسبحون. یسبحون یعنی شنا می زنند. یعنی تقریبا سبحان الله همین سیستمی که خداوند متعال در جهان آفریده است همش سیستم حرکت هست، توقف نیست. اگر انسان کم توجه بکند، ما تا حال انسان به جهان فضا نرسیده است. خیلی یک علم کوچک و اندکی از جهان فضا دارد که در فضا چی مخلوقاتی است، چی کائناتی است. بسیار یک معلومات کمتر ما انسان ها از فضا داریم که در فضا چی سیستم موجود است، ولی هست. همش به اساس یک نظام الهی در حرکت هست. لذا خداوند متعال فرمود که والسماء ذات الرجع، والسماء ذات الرجع. و امروز چیز دیگر هم علما در تفسیر این آیت اضافه کردن. ببینین امواج رادیویی یا الکترومغناطیسی که اونها بلند میشد دوباره بر میگردد به سوی زمین. ماهواره ها که هست، مثلا ببینین سیستم لاین یا سیم نیست، همش سیستم رفت و برگشت است. ما امروز ببینیم موبایلی که در دست ما هست، این چگونه صداها را از یک کشور به کشور دیگر نقل میکند. این موبایل خود کدام لاین یا سیم نیست. این همون امواج است که با از طریق ستلایت ها، ماهواره ها
بلند میشد دوباره بر میگردد. و السماء ذات الرجع. تفاسیر خیلی زیادی است دوستان، تفاسیر خیلی زیادی است. نقطه دومی که خداوند متعال در این آیه اشاره کرده است که والارض ذات الصدع، والارض ذات الصدع. خداوند متعال چی میگوید؟ که زمین دارای رجع است و آفتاب دارای رجع است، آسمان. و السماء ذات الرجع، آسمان دارای رجعت هست، برگشت هست. و الارض ذات الصدع، و زمین چی است؟ یعنی به معنای صدع در زبان عربی چی میگوید؟ پاره شدن میگوید. یک چیزی که پاره میشود. صدعت خصوصا در جمادات چی میشود؟ این واژه بیشتر استعمال میشود. والارض ذات الصدع، ارض زمین میگوید. یک چیز باید دوستان متوجه باشیم که در قرآن کریم دائما اگر ما متوجه باشیم اسلوب قرآن یک اسلوب خیلی زیبایی هست. هرگاه زمین ذکر می شود در پهلوش آفتاب است، هرگاه آفتاب ذکر می شود در پهلوش زمین هست. آفتاب است، زمین هست، آسمان هست. هرگاه آسمان ذکر می شود در پهلوش زمین ذکر می شود، هرگاه زمین ذکر می شود در پهلوش آسمان ذکر می شود. هرگاه روز ذکر شد در پهلوش شب ذکر می شود، هرگاه شب ذکر شد در پهلوش روز ذکر می شود. هرگاه آفتاب ذکر شد در پهلوش مهتاب ذکر می شود، هرگاه مهتاب ذکر شد در پهلوش آفتاب ذکر می شود. مثلا ببینید در سوره الشمس، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، و الشمس و ضحاها و القمر اذا طلاها. اول خدا آفتاب ذکر کرد، بعد از او مهتاب ذکر کرد. و الشمس و ضحاها و القمر اذا طلاها و النهار اذا جلاها و اللیل اذا یغشاها. شب با روز، هرگاه شب ذکر شد در پهلوش روز است و هرگاه روز ذکر شد در پهلوی شب است. و الشمس و ضحاها و القمر اذا طلاها و النهار اذا جلاها و اللیل اذا یغشاها و السماء و ما بناها و الارض و ما طحاها. ببینید این تقریبا اسلوب قرآنی است، بسیار یک اسلوب زیبایی هست که همیشه آفتاب با مهتاب ذکر می شود، شب با روز ذکر می شود، آسمان با زمین ذکر می شود. در این آیه متبرکه هم خداوند متعال وقتی گفت که والسماء ذات الرجع، بعد از او گفت که والارض ذات الصدع. این اسلوب زیبای قرآنی است و یکی از لطایف قرآنی است که خداوند متعال را برای ما بیان نموده است. با آخر برنامه رسیدیم، با امید از اینکه بهره برده باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.